به خدا اعتقاد داری؟ به آسمون شب نگاه کن. میلیاردها ستاره در تاریکی می‌درخشند. ولی تا حالا از خودت پرسیدی این همه زیبایی اطراف ما از کجا اومده؟ زمین با تمام جزئیات شگفت‌انگیزش، حتی خود ما، چطور و چرا به وجود اومدیم؟ این سوالها ذهن آدم رو گیج میکنن، ولی شاید پاسخها هم خیلی نزدیک باشن. علم میگه همه چیز با یک انفجار بزرگ شروع شد. حدود 13.8 میلیارد سال پیش ناگهان فضا و زمان شکل گرفتن. ماده پدیدار شد و جهانی که امروز میبینیم آغاز شد. بعد از میلیاردها سال ستاره ها شکل گرفتن و کهکشان ها ساخته شدند و در یکی از این کهکشان ها سیاره‌ای متولد شد که اسمش رو گذاشتیم زمین. و همین نقطه کوچک میزبان میلیاردها داستان و تجربه شد. اما یک سوال همیشه باقی میمونه: قبل از بینگ بنگ، قبل از همه چیز چی بود؟ هیچ؟ مگه میشه چیزی از هیچ به وجود بیاد؟ آیا این جهان واقعا تصادفی به وجود اومده؟ یا چیزی بوده که از ابتدا طراحی و برنامه‌ریزی شده؟ شاید همون انفجار بزرگ همون لحظه آفرینش بوده، لحظه‌ای که خدا خواست جهان آغاز بشه و نظم و زیبایی رو به وجود آورد. بعضیا میگن همه چیز فقط تصادفه، ولی آیا میلیاردها ذره میتونن بدون نظم و هدف جهانی با این پیچیدگی بسازن؟ گاهی لازمه حتی کسایی که همه چیز زیر سوال میبرن خودشون هم زیر سوال برن، چون شک کردن خودش اعترافیه که چیزی وجود داره، چیزی معنا داره. این جهان پر از معناست. ستاره ها، کهکشان ها، سیاره ها و ما روی این نقطه کوچک زمین، همه بخشی از اون داستانی. شاید هیچ وقت جواب قطعی پیدا نکنیم، ولی چه تصادف باشه، چه آفرینش، هر لحظه زندگی ما قسمتی از یک نقشه بزرگه و شاید اون نقشه از طرف کسی باشه که اسمشو میذاریم خدا. خدا برای هر کسی برنامه‌ای داره و این آرامش بخشترین حقیقت جهان ماست. ممنون میشیم کانال ما رو سابسکرایب کنید و نظرات و پیشنهادات خودتون رو زیر همین ویدیو برامون کامنت کنید. ارادتمند شما، کانال دارک لند.